فصل 27 در بیان اینکه استاد پیر و میمون او که بودند و در باب سرانجام نامطلوبی که دونکی شد در ماجرای عرعر خر یافت و نتوانست آن واقعه را چنان که خود میخواست و میاندیشید استختام بخشد. سید حامد ابن انجلی وقایع نگار این تاریخ بزرگ وقتی به فصل حاضر می رسد چنین آغاز سخن می کند: من مانند یک مسیحی کاتولیک سوگند یاد می کنم و مترجم تاریخ او در این باره می گوید از اینکه مؤلف مانند یک مسیحی کاتولیک قسم می‌خورد و حالان که او محققاً عرب مغربی و مسلمان بوده است، مراد و منظوری جز این نداشته است که برساند همان گونه که یک تن مسیحی وقتی قسم بخورد که جز به راستی سخن نگوید در حقیقت هرچه بگوید راست است، او نیز مانند این که به آیین مسیح در آمده و سوگند مسیحی خورده باشد، وعده می دهد که هرچه در باره دونکی شد بنویسد حقیقت محض باشد، به خصوص در باره اعلام هویت استاد پیر و میمون غیبگوی او که تمام ساکنان ولایت را از غیبگویی های خود به تعجب و تحسین واداشته بود. به جز راست چیزی نگوید. باری سید حامد میگوید که هر که قسمت نخستین این داستان را خوانده باشد، جینس دو پاسامون یعنی آن دزد معروف را نیک به یاد دارد، دزدی که دونکیشوت وی را با سایر محکومین به اعمال شاقه در کوههای سیرامورنا آزادی بخشید و آن سیاهکاران تیر درون که ظاهری به زشتی و بدی باطن داشتند پاس آن نیکی نداشتند و جزایی چنان بیشرمانه به دونکیشوت دادند. این جینس دو پاسامون که دونکیشوت او را جینزیل دو پاراپیلا مینامید همان بود که خر سانکوپانزا را دزدید و چون در قسمت اول این کتاب بر اثر خطا و اشتباه چاپ کنندگان تاریخ این سرقت و کم و کیف آن از قلم افتاده بود، همین خود به دست عده کثیری که گناه مطبعه را به حساب کمهوشی و نقصان حافظه مؤلف می‌گذاشتند بهانه داد تا زبان به خردگیری بگشاید. الغرض جینس خر سانکو را در حالی دزدید که سانکو بر پشت آن به خواب رفته و برای این کار از حیله‌ای استفاده کرد که برونل در هنگام محاصره قلعه آلبراک برای بیرون کشیدن اسب از زیر پای ساکلیپان به کار برده بود. پانویس از داستان به سرقت رفتن اسب ساکریپان به وسیله برونل در محاصره البراک در همین کتاب یاد کردیم. ادامه داستان. باری چنان که سابقا گفتیم سانکو خر خود را باز یافت. جینس نیز از ترس آنکه مبادا بار دیگر به دست دیوان خانه عدالت بیفتد که به دنبال او میگشت تا جنایات و تراری های بیشمارش را کیفر دهد، وی چندان جنایات عجیب و تبهکاری های متنوع مرتکب شده بود که خود کتابی قطور در شرح آن نگاشته بود. بران شد تا جلای وطن کند و به کشور آراگون برود و چون از فن خیمه شب بازی و تردستی ها و شیرین کاری های عیاران اطلاع کافی داشت، چشم چپ خود را بست و به آن دیار رفت. از قضا
در همان اوان از مسیحیانی که از سرزمین بربر باز میگشتند میمونی هم خرید و با آن حیوان آموخ که به مجرد اشاره مخصوص وی بر سر شانش بجهد و چنین جلوه دهد که چیزی در گوش صاحب خود زمزمه می کند. جینس پس از فراغت از این کار و قبل از آن که وارد دهی شود و بساط خیمه شب‌بازی و هنرنمایی میمون خود را در آنجا به معرض نمایش درآورد، در حوالی آن ده به تحقیق می پرداخت و به خصوص از کسانی جویا می شد که بهتر می توانستند جواب لازم به او بدهند و از ایشان درباره حوادثی که به تازگی در آن ده و یا در آن ولایت اتفاق افتاده بود چیزها می پرسید و نام و نشان کسانی را که در آن حوادث دخیل بودند به تفصیل می آموخت. وقتی جینس این اطلاعات را تمام و کمال به خاطر می سپرد وارد ده می شد و نخستین کاری که می کرد این بود که بساط خیمه شب‌بازی خود را به معرض نمایش می گذاشت و اغلب چند داستان معروف و سرگرم کننده را به وسیله دستگاه خود به تناوب نشان می داد. پس از نمایش درباره هنرهای میمون خود سخن می گفت و به مردم اعلام می کرد که آن حیوان از گذشته و حال ایشان خبر می دهد، لیکن کمتر حاضر می شود که چیزی از آینده بگوید. جینس برای جواب هر سؤالی 2 ریال مطالبه می کرد و اگر اطلاعات بیشتری از حال سؤال کنندگان می داشت اغلب حاضر بود که قدری هم تخفیف بدهد. همچنین چون اغلب اوقات جینس وارد خانه هایی می شد که به احوال ساکنین آن معرفت کامل داشت و از سرگذشت ایشان به خوبی آگاه بود، ولو اهل آن خانه به قصد اینکه پولی به او ندهند چیزی از او نمی پرسیدند، او عمدن به میمون خود اشاره می کرد و سپس می گفت که میمون فلان چیز و فلان مطلب را به گوش او خوانده است و آن مطالب همان بود که کاملا با سرگذشت و وضع زندگی آن اشخاص تطبیق می کرد. جینس بدین طریق کسب وجهه و شهرتی به سزا می کرد و مردم از هر سو به دنبالش می افتادند. در بعضی موارد نیز که آگاهی کافی از وضع حاضران مجلس نداشت، چون صاحب هوش و فراستی سرشار بود به نحوی جواب میداد که با سؤال مربوط و نزدیک باشد و چون هیچ کس نبود که از او بپرسد چگونه ممکن است میمون غیب بگوید و از حال مردم با خبر باشد، بر خر مراد سوار بود و به ریش مردم میخندید و کیسه خود را از پول می انباشت. باری جینس همین که وارد کاروانسرا شد دونکیشوت و سانکو پانزا را باز شناخت و همین شناسایی موجب شد که آسانتر به مقصود برسد و دونکیشوت و سانکو و حاضران مجلس را غرق در تعجب و تحسین کند. اما به شرحی که در فصل قبل گفته آمد، در آن هنگام که دونکیشوت سر مرسل شاه را به شمشیر انداخت و تمام سواران او را تار و بار کرد، اگر قدری محکمتر ضربه را می نواخت و شمشیر را پایین تر می آورد، ممکن بود این بازی برای جینس بسیار گران تمام شود و جانش را بر سر آن بگذارد. الغرض این بود آنچه که بایستی درباره استاد پیر و میمون او بگوییم. اکنون به داستان دونکیشوت مانش باز می‌گردیم و می‌گوییم که آن پهلوان به محض خروج از کاروانسرا تصمیم گرفت که چون هنوز تا روز مسابقات پهلوانی وقت باقی بود
قبل از اینکه به شهر ساراگوس برود سری به سواحل شط ابره و حوالی آن بزند. وی با این عزم راه خود در پیش گرفت و دو روز تمام بیان که با حادثه قابل ذکری مواجه شود راه پیمود. روز سوم در حینی که از تپه‌ای بالا می رفت بانگ و خروش شیپور و شمعال شنید و به تصور اینکه فوجی از سربازان از آن حوالی می گذرند مهمیز زنان هی بر روسینانت زد تا برای تماشا به بالای تپه برآید. دونکی شد وقتی به رأس تپه رسید در دامنه مقابل آن عده کثیری بالغ بر 200 تن مرد جنگی دید که گفتی انواع و اقسام سلاح از نیزه و تیر و کمان و زوبین و تبرزین و چند عدد شمخال و مقدار زیادی سپر همراه داشتند. دونکی شد از تپه پایین رفت و چندان به ایشان نزدیک شد تا به خوبی پرچمهای ایشان را می دید و رنگ آنها را تمیز می داد و نوشته های روی پرچمها را می خواند. وی به پرچمها نگریست و مخصوصاً یکی را که از حریر سفید و بلندتر از همه بر چوب درازی در اهتزاز بود زیر نظر گرفت. بر روی این پرچم سر خری را با مهارت و استادی تمام نقاشی کرده بودند که سر بالا گرفته و گوشها تیز کرده و دهان گشوده و زبان بیرون کشیده و حالت عرعر کردن به خود گرفته بود. در اطراف این تصویر با خط درشت و خانا این دو مصرع را نوشته بودند: بیهوده نیست که دو قاضی رو به هم عرعر کنند. دونکی شد از دیدن آن نوشته پی برد که آن مردان مسلح قاعدتاً بایستی از آن دهی باشند که داستان عرعر خر مربوط به آن بود و ضمناً شعری را هم که روی پرچم نوشته بودند برای سانکو شرح و تفسیر کرد و به گفته افزود که راوی آن حکایت از اینکه گفته بود که داستان مربوط به دو تن از مشاوران بلدی بوده است اشتباه کرده و چنان که از شعر کتیبه پرچم مستفاد می شود به دو تن قاضی ارتباط داشته است. تانکو در جواب ارباب خود گفت: قربان، لازم نیست آنقدر هم مت به خشخاش بگذاری، زیرا ممکن است که آن دو تن که عرعر کرده اند واقعاً در آن روز مشاور بلدی بوده و سپس به مرور زمان قاضی ده خود شده باشند و بدیهی است که از آن روز به بعد مردم می توانستند ایشان را به هر دو عنوان خطاب کنند. به علاوه از نظر اصل داستان مهم این است که واقعاً آن دو تن عرعر کرده باشند و الا مشاور بلدی بودن یا قاضی بودن ایشان چه تأثیری در حقیقت داستان دارد؟ برای عرعر کردن قاضی دست کمی از مشاور بلدی ندارد. عاقبت دونکی شد و سانکو دریافتند و آگاه شدند که ساکنان ده مورد ریشخند دست به اسلحه برده و به جنگ اهالی ده مجاور آمدند که برخلاف اصول عدالت و حقوق همسایگی بیش از مردم سایر آبادی‌های دیگر ایشان را مسخره می‌کردند. دونکی شد علی‌رغم سانکو که هرگز رغبتی آشکارا برای این قبیل تلاقی ها از خود نشان نمی داد به آنان نزدیک شد.
فوج جنگاوران به تصور اینکه دونکیشوت جنگجویی است که به یاری ایشان آمده است وی را با آغوش باز به میان خود پذیرفتند. دونکیشوت با وقار و متانت و تبختر تمام نقاب از چهره برگرفت و تا پای پرچمی که تصویر سر خر را بر آن نقش کرده بودند پیش رفت و آنجا رهبران سرشناس و مهم جماعت که گرد آمده بودند به دور او حلقه زدند و مانند کسانی که برای نخستین بار دونکیشوت را می دیدند و غرق حیرت و تعجب می شدند با تعجب و تحیر بسیار وی را نگریستن گرفتند. دونکیشوت نیز چون ایشان را مات و مبهوت سر و وضع و شکل و قیافه خود دید و متوجه شد که کسی چیزی نمیگوید و سؤالی از او نمی کند خواست از سکوت ایشان استفاده کند، لذا خود سکوت را شکست و به صدای بلند چنین گفت: ای مردم غیور و شجاع، من مسرّاً از شما تقاضا می کنم که تا ممکن است گوش هوش فرا دهید و بحث حکیمانه ای را که می خواهم با شما در میان گذارم قطع نکنید، مگر اینکه موجب ملال خاطر گردد و خوشایند طبع شما نشود. و اگر خدای ناکرده چنین شد، کافی است که به کمترین اشاره شما مهر سکوت بر لب بزنم و دهان خود را با دهان بند ببندم. همگان گفتند که وی به سخن گفتن معزون است و همه از صمیم قلب به بیاناتش گوش هوش فرا خواهند. دونکیشوت پس از کسر این اجازه چنین به سخن ادامه داد: ای سروران نیک نهاد، من پهلوان سرگردانم، حرفه من سپاهیگری و کار من پشتیبانی از کسانی است که به حمایت محتاجند و یاری دادن به نیازمندانی که نیاز به یاری من دارند. من روزهای متوالی است که از داستان نامرادی شما آگاهم و می‌دانم چرا مجبورید که هر لحظه سلاح به دست بگیرید و به قصد کینه‌جویی از دشمنان خود به جنگ برخیزید. من نه یک بار بلکه بارها درباره کار شما در دل خود غور و اندیشه کرده و به این نتیجه رسیدم که تصور شما در این باب که مورد توهین و تمسخر قرار گرفته اید بر طبق آداب و رسوم جنگ تن به تن داخل پرانتز دوئل مبنی بر اشتباه محض است و شما در این گمان ذی‌حق نیستید. در حقیقت اگر فردی یک اجتماع کامل را به بهانه اینکه یکی از افراد آن مرتکب خیانتی شده است به مبارزه بطلبد، عمل او نسبت به آن اجتماع توهین تلقی نمی شود. ما در این باره مثالی داریم و آن داستان دیگوا وردوننز دولارا است که چون نمی دانست تنها ولیدو دولفوس از ساکنان شهر زامورا پادشاه او را به قدر و خیانت کشته است، تمام اهالی آن شهر را متهم به خیانت کرد و به مبارزه طلبید. بدین طریق وی تمام مردم شهر را به میدان خواست و همه را مسئول جوابگویی و مشمول انتقام دانست. در حقیقت جناب دون دیگو تا اندازه‌ای از خود بیخود شده و از حدود آیین و مقررات مبارزه قدم فراتر نهاده بود، وگرنه چه لزومی داشت که اموات شهر و آب و نان و کودکان نازاده و هزاران چیز پوچ و یاوه را به شرحی که در داستان او نوشتند
به مبارزه بطلبد. بانویس: این موضوع در داستان دون دیگو چنین آمده است. دیگو اردونز همین که از خیمه بیرون آمد، سراپا غرق در آهن و پولاد، سوار بر اسبی کهر شد و به میدان آمد و مردم شهر زامورا را به کین خواهی قتل پسر عمویش سانکوی نیرومند که به دست ولیدو دلفوس، پسر دلفوس ولیدو، کشته شده بود به مبارزه طلب. وی گفت: ای مردم زامورا، من شما را به عنوان مردمی راهزن و خائن و آدم کش به جنگ می طلبم. من همه اموات و همه زندگان شما را به میدان می خواهم. زنان و مردان شما و کودکانی را که متولد شده اند و یا از این پس متولد خواهند شد به نبرد می طلبم. بزرگان و کوچکان شما و گوشت های خوراکی و ماهی های شما و حتی آب رودخانه های شما را نیز به مبارزه می طلبم. توضیح دکتر باردن، ادامه داستان. لیکن در آن دم که کاسه خشم و غضب آدمی لبریز شود، هرچه بر زبانش آید بگوید و هیچ چیز نمی تواند بر لب او مهر سکوت بزند. حال که چنین است، یعنی بی احترامی شخص واحدی در یک کشور، به یک ایالت، به یک جمهوری، به یک شهر و به یک ولایت توهین تلقی نمی شود، روشن است که سلاح به دست گرفتن و به میدان آمدن به خاطر انتقام گرفتن از توهینی که صورت واقع ندارد کاری بیهوده و عبث است. واقعا دیدن این منظره چقدر مضحک است که کوزه‌گران و بادنجان فروشان و حمالان و صابون پزان با کسانی که ایشان را بدین نام می‌خوانند گلاویز شوند و یکدیگر را بکشند، یا کسانی که کودکان کوی و برزن به دنبالشان می‌افتند و نامی بر ایشان می‌گذارند به جان آن کودکان بیفتند و آنان را بزنند. پانویس: منظور از کوزه‌گران مردم شهر والادولید است که کارگاه‌های کوزه‌گری بسیار داشتند. بادنجان فروشان لقب مردم تولد است که در زمین‌های حاصل خیز خود بادنجان زیاد می‌کاشتند. حمالان لقبی بود که به مردم مادرید، پایتخت اسپانیا، داده بودند. صابون پزان لقب اهالی اشبیلیه بود که کارخانه های صابون پزی داشتند. توضیح دکتر باردن، ادامه داستان. واقعا دیدن این صحنه چقدر تأسف آور است که مردم این شهرهای متمدن همواره نسبت به هم کینه و عناد بورزند و در فکر انتقام گرفتن از یکدیگر باشند و به کمترین بهانه‌ای به جنگ و جدال برخیزند و دست به شمشیر ببرند. در نظر من تنها چهار چیز است که جمهوری های متمدن و متشکل و مردم دانا و محتاط باید به خاطر آن اسلحه بردارند و شمشیر بکشند و جان و مال خود را برای دفاع از آن بر کف نهند. نخست، دفاع از دین کاتولیک. دوم، دفاع از جان که حق شرعی و عرفی انسان است. سوم، دفاع از شرف و آبرو و از خانواده و مال و منال. چهارم، در خدمت سلطان و در جنگی که بر حق است. و اگر بخواهم پنجمی نیز بر این چهار بیفزاییم، دفاع از میهن است که میتوان آن را در صف دوم قرار داد. بر این پنج مورد اصلی می توان چند مورد جزئی نیز اضافه کرد که اگر انسان به خاطر آنها اسلحه به دست بگیرد و به جنگ برخیزد، کاملا برحق و عادلانه است
لیکن اسلحه برداشتن به بهانه‌های کودکانه و به خاطر چیزهای بی‌ارزشی که به هیچ وجه بوی توهین و بی‌حرمتی از آن نمی‌آید و صرفاً برای سرگرمی و خنده و تفریح محافل و مجالس خوب است، به راستی عملی است دور از عقل و منطق. از طرفی گرفتن انتقامی ناموجه، گرچه هرگز انتقام نمیتواند موجه باشد، عملی است برخلاف دین مبین مسیح و منافی با اصول طریقتی است که ما داریم، دینی که به ما حکم میکند تا به دشمنان خود نیکی کنیم و کسانی را که از ما متنفرند دوست داشته باشیم. ممکن است اجرای این دستور مذهبی قدری مشکل به نظر برسد، لیکن جز برای مردمی که از خدا بریده و به دنیا پیوستند و جسم ایشان بزرگتر از روحشان است، مشکل نیست. در حقیقت عیسی مسیح که خدای ما و انسان واقعی بود و کسی بود که هرگز دروغ نمی گفت و نمی توانست بگوید، در شریعتی که برای ما به جا گذاشت چنین گفت که من یوغی تحمل پذیر به گردن دارم و باری سبک بر دوش. چنین کسی نمی توانست دستوری به ما بدهد که اجرای آن مشکل باشد. بنابراین ای زوات محترم، شما مجبور و موظفید که بر طبق قوانین شرع و عرف خشم خود را فرو خورید و آرام بگیرید و اسلحه را بر زمین گذارید. سانکو در این اثنا به سخن در آمد و گفت: لعنت شیطان بر من اگر این ارباب من مجتهد جامع و شرایط نباشد، و اگر هم نباشد چنان به مجتهد شبیه است که گویی سیبی را به دو نیم کردند. پانویس: اصل جمله این است: همچون تخم مرغی که به تخم مرغ دیگر شبیه است. ادامه داستان. دونکی شد لحظه ای از سخن گفتن باز ماند تا نفسی تازه کند، و چون دید که حاضران همچنان ساکت و صامت ماندند و با شوق و دقت تمام نگران او هستند، خواست از فرصت استفاده کند و به گفتار خود ادامه دهد. و بیشک اگر سانکو به میان نیفتاده و شیطنت نکرده بود، وی همچنان نطق و موعظه می کرد. لیکن سانکو همین که دید ارباب سکوت اختیار کرده است، دنباله نطق او را برید و گفت: ارباب بزرگوار من دونکیشوت مانش، که روزگاری پهلوان افسرد سیما لقب داشت و امروز به پهلوان شیرافکن معروف است، نجیب زاده ایست عاقل و فرزانه که زبان لاتین و زبان اسپانیایی را به خوبی یک دانشجوی فارغ التحصیل می داند. وی به هر کاری که برخیزد و به هر پندی که بدهد مانند یک سرباز فداکار عمل می کند و تمام مقررات و آیین و رسوم جنگ تن به تن داخل پرانتز دوئل را از بر دارد. بنابراین کاری بهتر از این نیست که شما به نصایح او عمل کنید و هرچه او می گوید به کار بندید، و اگر دیدید که خطا کرده اید هر چه می خواهید با من بکنید و هر بلایی را که می دانید بر سر من بیاورید. از این گذشته کاملا روشن است که خشمگین شدن و جنگ کردن به خاطر شنیدن یک عرعر خر حماقتی است بزرگ. من خوب به خاطر دارم که وقتی بچه بودم، هر وقت هوس می کردم بنای عرعر کردن می گذاشت، بیان که کسی چیزی بگوید یا ملامتم بکند، و این کار را چنان با مهارت و استادی انجام می دادم و به قدری آهنگ عرعر کردنم طبیعی و عالی بود
که به محض شنیدن صدای من تمام خرهای آبادی نیز شروع به عرعر می کردن. با این وصف من همان بودم که بودم، یعنی همچنان پسر پدر و مادر خود بودم و ایشان نیز مردمی محترم و شرافتمند بودند. من با همین یک هنر مورد حسادت و قبطه 4-5 تن از محترمترین و متشخصترین مردان ولایت بودم. محاذا به قدر پشیزی به این موضوع اهمیت نمی دادم. ضمناً برای اینکه بدانید من راست میگویم توجه کنید و گوش فرا دهید و بدانید که این فن نیز مانند فن شناوری است، یعنی یک بار که انسان آن را آموخت دیگر هرگز فراموش نخواهد کرد. تانکو این بگفت و بلا فاصله بینی خود را به دست فشرد و چنان به بانگ بلند شروع به عرعر کرد که صدای او در تمام دره‌های اطراف تنین افکند. لیکن یکی از مردان ده که در کنار او ایستاده بود به تصور اینکه سانکو ایشان را مسخره می کند چماقی را که در دست داشت بلند کرد و چنان ضربتی گران بر سر آن بدبخت نواخت که نقش زمین شد. دونکی شد وقتی سانکو را بدین حال نزار دید نیزش را به حال حمله نگاه داشت و به سوی کسی که سانکو را زده بود هجوم آورد. لیکن جمع کثیری خود را به میان ایشان انداختند و نگذاشتند که دونکی شد انتقام مهتر خود را بازگیرد. برعکس پهلوان همین که دید بارانی از سنگ بر سر و شانه‌اش باریدن گرفته است و کمانها به سویش کشیدند و شمخالها رو به او آماده تیراندازی است، عنان روسینانت را برگرداند و با هر چه که نیرو در پای اسبش بود 4 نعل از معرکه گریخت و از چنگ دشمنان خیش به در رفت و در حین فرار از صمیم قلب به درگاه خدا دعا می کرد که او را به سلامت از این خطر مهلک برهاند و در عین حال از آن می ترسید که مبادا گلوله‌ای از شمخال دشمنان بر پشت او نشیند و از سینه‌اش به در آید. پهلوان هر چند لحظه اندکی توقف می کرد تا نفس تازه کند و باز بگریزد، لیکن افراد فوج تنها به متواری ساختن او قناعت کردند و دیگر تیر به سویش نینداختند. ولی سانکو همین که به هوش آمد افراد فوج او را سوار بر خر خیش کردند و آزادش گذاشتند تا به ارباب خود ملحق شود. البته آل سانکو نچنان پریشان بود که خود بتواند خرش را براند و به ارباب برسد، بلکه خر او بود که به حسب عادت همیشه به دنبال روسینانت می رفت و نمی توانست از آن رفیق شفیق جدا بماند. وقتی دونکی شد چندان دور شد که از دست رس دشمنان خیش بیرون رفت سر برگردانید و چون سانکو را دید که تنها می آید و کسی به دنبالش نیست به انتظار رسیدن او ایستاد. افراد فوج تا رسیدن شب به حال آماده باش ماندند و چون دشمنان ایشان حاضر به مقابله نشدند همگی شاد و پیروز به ده خیش بازگشتند و حتی اگر از عادات و رسوم یونانیان باستان آگاه می بودند بیشک در میدان ده بنایی بزرگ به یادگار برپا می کردند.